السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان هموطنان و همه نفرانی که من تماشا میکنین. دوستای عزیز، روز جمعه به همتون مبارک باشه. خداوند انشالله سخت سلامت نگهدار تو باشه که گفته مردک روز جمعه را در پیش خانواده و اولاد تو بگذرونین. راستی روزهای اخیر درباره چرا یک جایه نبودن مخالفین را صحبت کرده بودم و باز هم میخواهم در این باره صحبت بکنم، چون که نماز جمعه رفته در راه هستم، نماز جمعه رفته ایستادم، اما کمک بگیم که ماشین زیاد است در راه. خوب دوستای عزیز، اصلا هر یک کشور مخالفین زیاد دارد و مهم نیست که همه مخالفین در یک جا باشند. مثلا هر یک حزب فهمیش حرکت خودش دارد، هر یک حزب مثلا عقیده خودش دارد، چون که وقتی که ما یک جامعه آزاد میخواهیم برای خود داشته باشیم، در اون جامعه آزاد باید که هر یک نفر فکر خودش داشته باشه و هر یک حزب حرکت هم فکر عقیده و یعنی که همون پروگرام های خودش داشته باشن. بله، امروز یک وقتی هست که نه یگان حزب نه یگان حرکت در تاجیکستان، نه در تاجیکستان نه در خارج پروگرام ندارن. یعنی مشکل اساسی مردم ما همه ای که ما یعنی سازندگی را نمیتونیم به جای خوب بیاریم، نه حزب مخالف نه یعنی که نه حزبی که بگیم که حکومت داره. چرا؟ چون که هر یک نفر میخواه کلان باشه اما در به همو کلانیش نیست. یعنی چی؟ یعنی که مثلا هر یک نفر میخواه که مثلا احترام داشته باشه، هر یک نفر میخواه که او را نمیدونم در بالای تخت ببرن، اما به قد همو کارهایی که میخواه که برای او بکنن علم ندارن. یعنی سوادش کافی نیست، فهمیشش کافی نیست. چون که وقتی که ما جامعه های آزاد نگاه میکنیم، در اون جامعه ها مردم باسواد هستند و هر یک نفر کوشش میکنه که یک چند سال خدمت بکنه، هم زندگی خودش خوب بکنه و هم بگیم که یک کریر خوب بسازه و هم پیشرفت بکنه همچون یک شخص. اما در جامعه ما نفرانی که مثلا هم خودشون هیچ چیز نیستن و از هیچ چیز میخوان چیزی باشن. این مشکل اساسی عمده ما در حزب حاکمم و در دیگر حزب هارم. چیکار کردن هر کار؟ اصلا باید جوانانی که تجربه دارن، جوانانی که در حقیقت بگیم که علم کافی دارن و از نه از حزب حاکم هستن و نه از حزب مخالفین، باید که به یک خلاصه بیاین که جامعه ما را فهماندهی بکنن. چخیل مثلا برای مردم بفهمونن که اینمی راه خوب است، اینمی راه بد است و مردم بیشتر به علم دعوت بکنن. چون که در حقیقت هر یک کشوری که پیشرفت ندارد، در اون کشور به علمی هست، در اون کشور مشکلی بیسوادی هست و مشکل بیسوادی را باید با یک جایگی مبارزه برد که از بین برود. خوب، باز هم برمیگردم به سری موضوعی که داشتیم دوستای عزیز. چرا که آیا مخالفین باید یک جایه باشند؟ به نظر من همچون یک شخص سیاسی هر یک نفر میتونه که در همون جای خودش باشه، هر یک نفر میتونه که در همون جایی که هست حرکت بکنه برای مردم نشان بده، برای جامعه نشان بده که اینمی انسان میخواه کار برای ملت بکنه، اینمی انسان میخواه که مثلا یک پیشرفتی بکنه و ما نیاییم که مثلا تا وقتی که ما یک جایه نشیم یک گپ نمیشه. و این گپ ها اصلا این فکرای خام هستن. و یک جایگی اگر ما یک حکومت بسازیم یک جایه میتونیم بشیم، مثلا مثل بوندستاگ آلمان، مثل پارلمان آلمان که وقتی که یک حزب مثلا 15 یا که 20% آواز میگیره، نمیتونه که یک حکومت بسازه، یعنی که دور حکومتیش به پایان برسانه.
او حزب مثلا چپا با بگیم که سبزها یک جای میشوند و یک بگیم که کالوتسیون میگن میسازن و در او همه کسا کار میکنن، هم بگیم که هم چند حزب یک حزب حاکم میشوند. اما اگر ما بخواهیم که همین حزبک های 4 نفره و 5 نفره و همینا رو اگر یک جای کنیم هیچ فایده نداره. اصلا پروگرام ما یک جای کردن مخالفین نه، پروگرام ما یعنی که وسع بدن مخالفین، فهمیش مخالفین از زیاد کردن باید باشه که هر یک مخالف عقیده و فرهنگ بگیم که انتظامات زندگی چه اول ترتیب بده، بعد حرکت بکنه به خاطر ملتش. خوب، در حالی که دوستا سوال میکنن، در حالی که ما در همین مشکلات هستیم و خوب فقط حزب حاکم داریم، دیگه حزب بگیم که مخالف نیستن یا که باشن هم مثلا آواز زیاد ندارن یا که حتی گپ زدن نمیتونن. این دوستای عزیز وابسته از مردم یک کشور است. مردم او کشور مثلا میگن که من درباره مثلا سیاست هیچی نمیفهمم. خطا کردی که هیچی نمیفهمی، باید بفهمی. وقتی که مردم از سیاست دور میشوند، من اون روز در یک دهه بودم دوستای عزیز، در کشور اروپایی، یک مردم کم بغل، اما وقتی که درباره سیاست صحبت میکنی مردم میفهمن چی گپ است درباره سیاست. نه، من نمیخوام که مردم اروپا را تعریف کنم. مردم اروپا در بگیم که در فرهنگ، در این چیزا، در فرهنگ مثلا خیشتباری و همدیگر فهمی و این چیزا او مثل تاجیکان نیستن. ما شکر خدا مثلا احترام و این دیگر چیزا را به دیگر طریق میفهمیم و من اصلا فرهنگ تاجیکی را دوست میدارم. من این فرهنگ اروپایی برای من خوش نمیآید، چون که یک فرهنگ بیدلی است. بله سیاسیش خوب است، دیگر چیزاش بد هستن. خوب دوستای عزیز، اگر که شما ناامید میشوین، اگر که شما ناامیدی به شما میاد که این مردم یک جای نیستن، این کار را باید بس بکنین. این ناامیدی بسیاری مردم میشکنن، نه اینکه یک جایگی. هر یک نفر به قدر خودش، به امکانیت خودش کاری بکنه، یک فهماندهی بکنه، یک خدمتی برای ملت بکنه، آستا آستا میگن که ذره ذره دایره چون دایره شود، یا که ذره ذره دایره شودش میگن. خوب، به همون خاطر دوستای عزیز در این فکرها خودتون بند نکنین. این فکرها اصلا فکرهای خام هستن و باید که ما خودمون هر یک نفری که خودش مسئول میدونه، هر یک نفری که میخواه مثلا خدمت بکنه، خودش مسئول به حسابه، خودش بگیم که خدمتگار به حسابه و کار بکنه. نه اینکه مثلا من امروز میخوام که خدمتگار نشون بدم، نه کاری نمیکنم. این چیزا اصلا به فایده ملت هم نیستن و ما بسیار نفرانی هم داریم که در حقیقت میخوان خدمت بکنن اما راهش نمیدونن. دوستای عزیز، نفرانی که میخوان خدمت میکنن راهش نمیدونن، هر کاری که از دستان میاد همون کارا بکنین. نیاز نیست، در کار نیست که شما همه کاری که نمیتونین مثلا خودتون مجبور کنین. نه، هر یک کاری که به یک قدری که دستان میرسه و میتونینش کرده همون کار انجام بدین. ان شاء الله که الله سبحانه و تعالی برای هر یک قدم ما و شما برکت میده، برای هر یک قدم ما و شما پیروزی میده. باز امروز جمعتون دوستای عزیز مبارک باشه. ان شاء الله که موفق باشین، در امان الله باشین. من جورین در پیش مسجد رسیدم. خدا نگهدارتون باشه.